نگاهی به چند خبر کوتاه. هر سال در موسم حج و موسمهایی که جمعیت طواف کننده بسیار زیاد است، بخش زیرین پرده کعبه تقریبا 3 متر بالا کشیده می شود و بخش بالا کشیده شده با پارچه های از کتان و پنبه به عرض تقریبا 2 متر از 4 طرف پوشانده می شود. چون حجاج به قصد تبرک پرده کعبه را لمس می کنند، گفته می شود هدف از این اقدام حفظ پرده کعبه در برابر پاره شدن یا هر گونه آسیب است. دادگاه تجدید نظر استان زیقار در عراق روز گذشته سه‌شنبه یک افسر رژیم سابق را به اعدام محکوم کرد. دادگاه کیفری زیقار این افسر ارتش رژیم صدام با درجه ژنرالی را که در پرونده ارتکاب جنایت‌های تروریستی محکوم شده، حکم اعدام وی را بر اساس ماده 4 قانون مبارزه با تروریسم صادر کرد. کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل میگوید از زمان آغاز حاکمیت دوباره طالبان در افغانستان در آگوست 2021 میلادی تا کنون 250,000 شهروند این کشور به پاکستان مهاجرت کردند. قیصر افریدی از سخنگویان این کمیساریا به رسانه ها گفته که در این مدت فقط 900 نفر از اتباع افغانستان به کشور خود بازگشتند. این در حالی است که به گفته سازمان عفو بین الملل پناهجویان افغان در برخی کشورها از حقوق اساسی خود هم محرومند. پس از آنکه آنکارا آتن را به تسلیح دروازه جزیره دریای اژه در نزدیکی خاک ترکیه متهم کرد، در کنار مناقشه طرفین بر سر پرونده اکتشاف گاز طبیعی در شرق مدیترانه، تنش بین ترکیه و یونان به عنوان دو همسایه متحد در پیمان آتلانتیک شمالی ناتو به شدت بالا گرفته است. شدت تنش‌ها به حدی رسید که یانیس ایگول، ژنرال بازنشسته ارتش یونان، در سخنانی نسبت به بمباران پل‌های حیاتی استانبول تهدید کرد، سخنانی که با انتقادات و واکنش‌های تند ترکیه همراه بوده است.